بچه‌ها فکر کنید که یه همچین تاپی دارین که یقش اینقدر بازه و ببینی حلقش هم حتی خیلی بازه و میخوایم به یه حالتی درش بیارین که بتونید ازش استفاده کنید. تو آموزش قبلی من لباسی که براتون یقش رو برده بودم بالای مقدار حالت کشبافی داشت، از کشباف استفاده کردم. حالا میخوام بگم اگر که حالت پارچه داشت، حالا این کرپه، چجوری باید این یقه رو جمع بکنید، یا اگر حلقش انقدر مثل این حلقه بازه چیکار کنید که بتونید ازش استفاده کنید. بریم با هم آموزش رو ببینیم. خب بچه برای این کار احتیاج به یه پارچه دیگه ای دارید، چون که خب معمولا لباسی که دارید ممکنه پارچه‌ش رو دیگه نداشته باشین دیگه. برای این کار ببینیم بهتره که پارچه‌ای که انتخاب میکنید از نظر رنگی یه همخونی با پارچه اصلیتون داشته باشه. ببینیم من الان این انتخاب کردم برای این پارچه، احساس میکنم این قشنگ میکنه این کارو. 25 سانت تا 30 سانت هم بگیرید از اون پارچه کارتون رو راه میندازه. اولین کاری که باید بکنید ببینید سرشونه های دو سمت تاپتون رو میذارید روی همدیگه و سنجاق میزنید. دو تا سرشونه رو میذارم رو همدیگه و به این حالت فیکسش میکنم که سرشونه ها بازی نکنه. خب قسمت یقه جلو رو ببینید به این حالت میذارم رو دولای جلوشو میذارم رو دولای بسته و پشتم به همین حالت نگاه کنید. یعنی در درز زیر بغلش یا درز پهلو رو هم بچه‌ها روی هم دیگه باید فیکس بکنید که بازی نکنه. خب ببینید این الان یقه جلوی منه، این بزرگتره و کوچکتره یقه پشت منه. قسمت سرشونه رو میارم بالای یعنی درست میذارم قسمت بالای کار. خب یه دونه کاغذ میذارید زیر کارتون، زیر قسمت یقه جلو. ببینین لبش باید حتما قسمت بالاش با سرشونتون مماس باشه، چون سرشونمون رو هم میخوایم یه ذره بزرگ کنیم دیگه. سرشونه هم میخواد بیاد به سمت داخل و قسمت پایینش هم که یقتون قرار میگیره، یقه جلوی کارتون قرار میگیره. خب بعد از اینکه اینو گذاشتم، اولین کاری که میکنم خود جای یقم رو بچه‌ها مشخص میکنم، چون دوباره بعد زاپاس دوختم بهش بدم دیگه، باید یه مقدارم به سمت داخل اضافه بذارم. خب و بعد در راستای این سرشونم ببینید خطکشو میذارید روی سرشونتون، در همین امتداد سرشونتون هر چقدر که میخواید قد کارتون رو بزرگ، یقتون رو کوچیک کنید. من الان 4 سانت میخوام یقم بیاد بالاتر. خط سی اف هم یا خط جلوی کارم هم همینطور. ببینید یه دونه خط میکشم به سمت بالا صاف و روی همین خط صاف هر چقدر که میخوام بالا میام. من الان 4 سانت میخوام بیام یقم رو ببینید همه قسمت ها رو 4 سانت 4 سانت علامت میزنم به این حالت. نگاه کنید و یقم رو به این شکل میارمش روی قسمت صاف که راحت تر بکشمش. ببینید یقم رو به این شکل طراحیش میکنم. شما وقتی دارید این کار رو انجام میدید میتونید یقتون رو به هر شکلی که میخواین طراحی کنید، یا اصلا هر چقدر که میخواین یقتون رو بیارین بالا، یا اصلا این قسمت جلو رو میخوام بیشتر بیارم، قسمت پهلوهاشو میخوام کمتر بیارم، فرقی نمیکنه. حالا مثلا اگه من بخوام قسمت جلو رو بیشتر بیارم بالا، مثلا 7 سانت بیارم قسمت جلو رو بالا، قسمت سرشونم همون 4 سانت باشه. ببینید اولش رو به اندازه 1-2 سانت صاف میایین و بعد هلالش میکنید به سمت سرشونه. یه دفعه اگر که از اینجا بچه ها صاف بخواین بس کنین قسمتش میشه یقه 7. اگه یقه گرد میخواین 1-2 سانتش رو صاف میایین بعد به سمت بالا هلالش میکنید. این قسمت کارم که بچه ها خود یقه کارم بود، یقه اصلی کارم بود. اینجا می‌نویسم CF، اینجا می‌نویسم سرشونم بود. خب و این قسمت هم که کارم بود، میخوام انقدر یقم بیاد بالا. خب اینو میذارم کنار، میرم سراغ قسمت پشت کار. دوباره بچه ها همین کاری که برای جلو انجام دادم برای پشت هم انجام میدم. ببینیم اول میام این قسمت وسط پشتم رو یعنی سی بیم رو اینجا مماس میکنم. اینجا هم که سرشونمه کاملا میدونم قسمت سرشونم کجاست. خب سرشونم رو در راستای سرشونم همونجور که الان هست یه خط میکشم و امتداد میدم به سمت داخل. خب و بعد جای یقم رو هم مشخص میکنم که یقه‌ای که الان دارم جاش کجاست. ببینید
خب حالا هر چقدر که میخوام یقم رو اضافه میکنم. مثلا من الان تو قسمت پشتم 4 سانت و تو قسمت سرشونه هر چقدر که سرشونه جلو رو اضافه کردید بچه ها دیگه نمیتونید اینجا تغییرش بدین چون سرشونه ها قراره به هم وصل بشه. بقیه کارم ببینید اگر میخوام همین 4 سانت ادامه بدم به این شکل نگاه کنی امتدادش رو میدم و خطش رو میکشم. اینجا هم بنویسم CB. اینم که یقه اصلی کار منه. قرار اینقدر کار من اضافه بشه. اینجا هم که سرشونه منه. درست شد تا اینجا؟ حالا میام بچه ها یقه پشت و جلو رو از کاغذ در میارم و میذارم کنار هم دیگه چسبشون میزنم. چون مجبورم اینو اینجوری چسب بزنم بچه ها اینجا می نویسم CF که اشتباه نکنیم. خب ببینید سرشونه این قسمت داخلیه یقه منه تو پشت، این قسمت داخلی یقه من تو جلو. سرشونه ها رو میارم میذارم کنار هم دیگه و چسب میزنم. برای همین گفتم باید سرشونه ها اندازه هم باشه، نمیتونید تغییر بدید. یقه رو میتونید مثلا جلو رو بیشتر بیارید بالا، پشت رو بیشتر کمتر بیارید بالا، فرق نمیکنه. اما دیگه سرشونه رو نمیتونید تغییرش بدین چون تو سرشونه میخواد به هم دیگه وصل بشه. کل الگو رو حالا در میارم. تو آموزش قبل اگر که ندیدین ما اومدیم لباسمون رو از کشباف یقش رو بزرگ کردیم، یعنی بالا آوردیم و چون پارچمون کشباف بود خب هر چقدر من یقه رو کیپ میکردم بچه ها هیچ مشکلی براش پیش نمی اومد. چرا براش مشکل پیش نمیاد؟ چون کشباف بود و موقع پوشیدن باز میشد. اما الان این پارچه است. خب من اگه بخوام خیلی اینو بالا بیارم و بخوام بپوشم ممکنه از سرم رد نشه و به مشکل بخورم. در چنین مواقعی بچه ها یا باید توی قسمت CF تون، قسمت جلوی کارتون کار رو باز بذارید و بتونید بپوشیدش. حالا مثلا اینجا یه بندینکی چیزی میذارید وصل میکنید دگمه بندینک، یا قسمت پشت کار رو یکی از این دوتا باید باز باشه که سرتون از داخل یقه داخل بره. درست شد؟ پس مثل اون دفعه نمیتونیم ورداریم هم جلوی کار هم پشت کار رو کیپ کنیم و ببندیم. حالا من این دفعه میام جلوی کار پشت کار رو میذارم رو دولای بسته و جلوی کارم رو بچه‌ها رو دولای باز میذارم و میخوام که باز باشه جلوی کارم. بهتون میگم چی میشه نهایتش. حالا این بازی جلو رو شما میتونید نهایت بالاشو با یه دگمه بندینک ببندید یا اینکه میتونید اصلا لایی بزنید خودش ایستایی داشته باشه، یعنی اصلا احتیاجی نباشه که شما ببندینش. پس الان وسط پشتم و همینطور که میبینین گذاشتم رو دولای بسته کار رو. یادتون باشه قسمت پایین کار رو من زاپاس دوخت تو الگو نذاشته بودم. حتما 1 سانت و نیم تا 2 سانت زاپاس میذارید که بتونیم وصلش بکنیم به کارمون. درست شد؟ پس 1 و نیم تا 2 سانت حتما قسمت پایینش رو زاپاس میذارین. قسمت بالا یعنی قسمت داخل یقه نمیخواد. خب بعد از اینکه بریدم 2 تا لازم دارم دیگه. دومی رو هم میبرم، یه دونه برای سجاف یه دونه برای رویه. چه ببینیم من الان 2 تا لایه از این بریدم. خب و قراره که این کار من ببینیم به این حالت بیاد به یقم وصل بشه جلوی کارم و جلوی کارم این دوتا بیاد کنار هم دیگه قرار بگیره. خب یعنی اینجوری میاد کنار هم. حالا اگر خواستید که این قسمت کار رو باز بذارید یعنی دوخت نزنید فقط اینجوری بیاد کنار هم دیگه قرار بگیره، حتما باید یکی از لایه هاتون رو یکی از این دوتا لایه رو لایی بزنید، مخصوصا این قسمت اینجای کار رو، برای اینکه ایستایی داشته باشه، هی خودش رو ول نکنه بندازه. حتما باید لایی چسب بچسبونید که اینجا ایستایی داشته باشه. من یه دونه از این کارا رو لایی چسب میچسبونم. خب بچه ها ببینید همینطور که میبینید من یه دونه از این لایه ها رو بردم لایی چسب زدم. پارچه من چون خیلی
لخت و ریزش دار نیست، یه دونه لایه برای من کافیه لایه زدم. ولی اگر پارچه شما لخته، ریزش داره، حریره، یه همچین پارچه های نازکیه، 2 تا لایش رو هم هم این قسمت روی هم زیره رو لایه چسب بزنید. حالا میبرم ببینیم به این حالت نگاه کنیم. از اینجا شروع میکنم دوخت میزنم، میرم داخل دوخت میزنم، دوباره هم از اینجا دوخت میزنم. پس این 2 تا لایه رو رویه هاشون رو میذارم به روی هم دیگه، رو به رو به این شکل. خب از این قسمت لبه یقه جلو دوخت میزنم، داخل یقه رو دوخت میزنم و اینجا رو هم دوخت میزنم، برمیگردم. بچه‌ها اولا که حتما این قسمت هایی که گردی زیادی داره توی حلقه گردن جلو، حلقه گردن پشت، حتما چرت بدیم به این حالت که گردی به راحتی برگرده. این یک. خب دوم، این قسمت کار رو که گوشه کار دوخت زدین، این قسمت رو بچه‌ها اضافه شو نبرید. خب ببینید به این حالت به سمت پایین تا لبه دوخت و بعد به این حالت به سمت داخل بخوابونیدش و بعد به این شکل در بیاریدش. چرا میگم این کارو بکنی؟ وقتی به این حالت نگاه کنی، این دوتا در اصل روی همدیگه که قرار میگیره، این گوشه کار رو پر میکنه. وقتی گوشه کار پر میشه و وقتی که این کار در میاد بیرون، ببینی به این شکل، این گوشه کارتون پره و این پر بودنش باعث میشه که ایستایی بهتری پیدا بکنه. خالیش نکنید. ببرم یه اتو بهش بزنم بیارم. خب بچه‌ها من رفتم دور تا دور کارو دوختم. وقتی هم داشتم خط جلو رو میدوختم، یه کوچولو هلال دادم. ببینید وقتی کنار هم میذارم، میبینید یه ذره بینشون فاصله باشه. حالا شما اگر نمیخواید میتونید اینا رو همینجور صاف بدوزید که اینا کاملا بیاد به هم دیگه بچسبه. وقتی که قرار من اینو وصلش بکنم به پایین یقه، احتمال اینکه این لبه کارم موقع دوخت یه ذره به این حالت جابجا بشه هست. خب بهتره که قبل از اینکه به اون وصلش کنم، اینجا رو به هم وصل کنم. یعنی چی؟ ببینید جلوی کار رو از هر دو سمت باز میکنم. خب این قسمت CF هم بود دیگه، بازش میکنم و بعد ببینید زاپاس دوخت رو به یه سمت میخوابونم و درست لب به لب این دوختم به اندازه 1 سانت تا 1 سانت و نیم 2 سانت دوخت میرم، اونقدری که قراره بره توی زاپاس دوخت. فقط میخوام اینجا یک کار سفت به هم دیگه بچسبه و به این حالت نگاه کنی وصل بشه. وقتی میخوام به دور یقه وصلش بکنم، بازی نکنه، باز بشه. این رو هم دوخت بزنم. خب بچه من بردم دور تا دور کارم سردوز کردم پاکدوزی بشه. ببینید حالا اگه سردوز داشتین سردوز کنید، نداشتین هم نوار اوری بدوزین که کارتون تمیز بشه. و حالا باید برم به دور یقه وصل کنم. قبل از که برید به دور یقه وصل کنید، یه وقتی تاپتون مجلسیه، یه همچین بیسی براش درست میکنید، بعد روش رو میاید مثلا با دانتل اپلیکه میکنید، خیلی خوشگل میشه کارتون، از اون حالت سادگی هم در میاد. ولی بیس رو میخواد، یعنی یه همچین چیزی میخواد که بعد روش حالا هر کاری میخواین انجام بدید. حالا دیگه نهایت کاری که انجام باید بدید اینه که بیان به این حالت بچه‌ها یک وسط پشت رو بذارم، وسط جلو رو پیدا بکنم و این رو وصل بکنم که وصل کردنش هم دیگه اصلا کاری نداره بچه‌ها. فقط تنها چیزش اینه که وسط جلو و وسط پشت رو مشخص میکنید و این رقه رو میذارید به این حالت داخل کار و از روی کار دور تا دور کار رو دوخت میزنید و اینو وصلش میکنید به این شکل. خب به این شکل کارتون وصل میشه. حالا وسطش رو با اول پیدا کنم بعد بذارم. حالا این که دیگه دوخت معمولیه، یه دوختیه که از روی کار میرید و تمام میکنید. اما زیر بغلای کار منم خیلی بازه، یعنی حلقه خیلی بازه و اینم ممکنه منو ناراحت کنه. اینو چجوری آماده کنم؟ اینو بعد میبرم وصل میکنم. دوباره ببینید به این حالت حلقه رو باز میکنم. نگاه کنید همین حالتی که حلقه بازه. خب و بعد کاغذم رو میذارم زیر کار. نگاه کنید کاغذم رو میذارم زیر کار به این حالت. خب و بعد هم حلقم رو میکشم، هم میزانی که میخوام کار بالا بیاد رو رسم میکنم. نگاه کنید به این حالت هم گودی حلقم رو کامل، ببینید کار رو صاف میکنم، هم گودی حلقم رو روش رسم میکنم، مشخص میکنم که کجاست، هم میزانی که میخوام حلقم بالا بیاد. حالا اونقدر نمیخوام بالا بیاد. ببینید به این شکل درست شد. باز دوباره همون مراحل رو تکرار میکنم.
یعنی این الان میشه الگوی من. این قسمت بالای حلقمه، این قسمت پایین حلقمه. هر چقدر که بخوای، فقط انقدر نشه که بچه ها تنگ بشه و دستتون دیگه توی لباستون نره. اگر که دیدید خیلی حلقه بازه، میتونید از این کارم استفاده کنید برای بالا آوردن حلقتون. باز دوباره مسلما چون هم پایینش هلاله هم بالاش هلاله، هیچ قسمتش رو دولای بسته نمیتونه قرار بگیره. فقط یادتون باشه باز دوباره پایین کار رو حتما زاپاس دوخت بذارید برای اینکه بتونید وصلش بکنید به کار. خب این دوتا رو هم میدوزم، آماده میکنم برای داخل حلقه. چون من اینو دوختم، اینا هم برای زیر حلقه. فقط حواستون باشه اون سمتی که سمت جلوه رو علامت بزنید، به سمت پشتش رو همینطور که اشتباه وصل نکنید. اینا آماده شد. حالا من بچه‌ها میخوام یه آستین کوچولو هم به کارم بدم. خب یه کوچولو میخوام بهش آستین بدم از هر چیزی که گرده، به قطر 20-25 سانتی متر هم باشه اوکیه، خیلی هم لازم نیست که بزرگ باشه. دو تا دایره در میارید. این دو تا دایره رو من میخوام برای قسمت آستین کارم ازش استفاده بکنم. کلا لباس رو ریختیم پایین، از اول بچه ها دوختیم ها. خب ببینید دو تا دایره دارم که برای قسمت آستین کارم میخوام استفاده کنم. کافیه که این دو تا دایره رو برای دو تا آستین من بیارم به این حالت، بذارم روی همدیگه، از یکی از قطراش تا بکنم و این قسمت کار رو چین بدم و به عنوان به حلقه بالای حلقم وصلش بکنم. اول سردوزش میکنم، بعدم چین میدم. از قطرش کافیه که بچه بیاید تا بزنید و این کار رو انجام بدید. اول سردوزش کنم و چین بدم. خب بچه ببینین، بچه من این دایره هام رو تا کردم، دور تا دور این قسمت کار رو دوخت زدم، چین دادم، به این حالت در آوردم. این قسمت کار میفته روی بازوی شما، تقریبا 25 سانته. روی بازوی شما معمولا بیشتر از 25 سانت نیست، اما اگر احساس کردید که این قسمت بازوتون بیشتر از 25 سانته و میخوایم بیشتر باشه، میتونید دایره بزرگتری بگیرید. من چینش دادم، به این حالت نگاه کنید به این شکل در میاد و این رو میبرم به لبه آستینم وصل میکنم. ببینید به این قسمت کارم، به این قسمت حلقم وسطش رو میارم میذارم روی. میتونید یه مقدار به سمت پشت رو بیشتر ببرید چون حلقه پشت معمولا بزرگتره. اگر وسطش هم بذارید اوکیه، درست میشه. و بعد ببینید به این حالت لبه کار رو دوخت میزنم که میشه یه نمای آستین روی کار. پایین کار رو هم که ببینید به این حالت حلقه هم رو یه مقدار آوردم بالا. همه اینا رو دوخت بزنم. خب بچه اگه دور کارتون مثل کار من نوار اریب داشت، شما میتونید از پایه تک شاخ استفاده کنید. پایه تک شاخ کمک میکنه که دوختتون کاملا تو بیخ بیفته و دیگه روی قسمت دوخت قبلیتون نره، رو نوار اریبتون نره و کارتون ببینید درست میفته توی، نگاه کنید، بیخ این کار دوخته قبلین ندید داره. با این حال دیگه نم که کثیف کاری میشه کارتون. خب بچه اینم نتیجه کار. ببینید من یقه رو این بالاشو باز گذاشتم، برای همین گفتم حتما باید لایی بدین که ایستایی داشته باشه. شما میتونید این قسمت کار یه دگمه بندی نک بدین یا حتی قیتون بذارید پاپیون کنید. این بازی یقه میتونه بره پشت کار، ولی بالاخره باید باز باشه که اگر از سرتون میخواد تو بره یا جلوی کار یا پشت کار باز باشه. اینجا هم که قسمت آستینشه، ببینید یه نمای آستین به قسمت بالا دادیم و یه مقدارم حلقه رو به این روش بچه‌ها بالا آوردیم. امیدوارم که این آموزش هم مثل آموزش های قبل براتون مفید بوده باشه. با لایک و کامنتاتون به من انرژی بدین و ما رو به دوستاتون معرفی کنین.